چطورین؟ خوش اومدین به ویدیو جدید. توی این ویدیو بگید میخوایم به چی ریاکت کنیم. من خودم از اونجایی که آدمی بسیار چیکن ترسو هستم و از هیجان تا جایی که بتونم فرار میکنم، ویدیویی پیدا کردم که ترسناکترین شوخی ها رو با آدما میکنن. اگه آماده این بریم ترسناکترین شوخی ها رو ببینیم، همین الان این ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید. اگه کانال رو سابسکرایب نکنید همین الان سابسکرایب کنید، اون زنگولش هم روشن کنید. بزن بریم. Person or this person or you see where I'm going with this. With so many people terrified of elevators, it seems like a pretty obvious place to stage a prank, but this one really did get creative. Instead of doing something obvious like pretending the من خودم به شخصه از آسانسور به صورت نرمال میترسم. یعنی هر بار میخوام سوار آسانسور شم باشم خدایا خراب نشه، استاپ نکنه. من اگه این استاپ کنه میمیرم، همینجا خفه میشم. حالا فکر کنین شوخی رو میکنم. بریم ببینیم شوخیش چیه. Producer escorts their victim to the elevator, but the second they step inside, this happens. Oh my god! That's definitely something you can never prepare for, and why would you? قیافه هاشون رو نگاه کن. دقیقاً داره راست میگه. میگه وقتی تو داری میری تو آسانسور سوار شی، هیچ وقت فکر نمی‌کنی که ممکنه یهو زیر پات خالی شه. واو، من یه بار تو شهر بازی رفتم از این بازی‌ها که زیر پای آدم یهو خالی میشه میافته، ولی میدونستم و با وجودی که میدونستم این اتفاق داره میفته، از ترس مردم و زنده شدم. تا رسیدم اون پایین همه ائمه و همه آدم‌ها و همه رو قسم دادم که منو زنده برسونم اون پایین. حالا فکر کن بری ندونی، فقط به قیافه آدم‌ها توجه کنید. اوه تپش قلب گرفتم. That wasn't enough of a shock. They then find themselves on an underground slide, covered in some kind of mysterious goo. New fear unlocked, anyone? لیز میخورن توی چیز لیز و بعد چسبناک. اینطوری فکر کن بری پایین و ببینی هزار تا دوربین دور و برت دارن بهت میخندن و ازت فیلم میگیرن. These tourists in China probably thought that walking on this glass bridge was scary enough on its own. They clearly had no idea what was in store for them. In hindsight, I'm sure you جریان چیه؟ توی چین این پولو گذاشتن که کامل شیشه است و پایین پاشون دارن میبینن، بعد یهویی شیشه ترک میخوره. واو، من اگه باشم حتی روش راه نمیرم چون شیشه است و آلردی میترسم از اینکه نکنه یهو شیشه بشکنه. من کلا نمیرم روش راه برم که بخواد به اون مرحله تیکه تیکه شدن برسه. know it's a prank, but I can't even imagine what I'd be thinking if that were happening to me. Take a look at this guy who was just seconds away from losing his eye. این منم که همیشه دست به گوشیم. این دقیقاً منم. Picture this. You're sitting in an empty office, just waiting around for something to happen. Then suddenly the entire desk slides open. What do? من اگه باشم چیکار میکنم؟ اینطوری مثل فوزولای محل بلند میشم ببینم توش چیه، چرا اینطوری شد. تا زمانی که چیز ترسناک ازش نیاد بیرون نمیترسم. Some people would make a run for the exit as quickly as possible. These people, on the other hand, made the mistake of being curious enough to stay and look. That's exactly what the pranksters wanted. Before they knew what was happening, they had a face full of cream. It looks like it got everywhere too. That guy must have been glad he was wearing glasses, although he doesn't seem very happy about it. بودم میرفتم ببینم چیه، بوم یه ظرف ماست رنگ یا حالا هر چی بود میریزه روی سر و قیافه. خیلی خفن بود، واقعا شوخی خیلی خفنی بود. درست اعصاب آدمو خورد میکنه این شوخی، ولی خفن بود. بعدی TVs. What LG wanted to do instead was make it look like the floor of the elevator was falling away, you know, to prove how good their TVs are. این خیلی ایده جالبیه. میگه که اینا دارن تلویزیونشونو، یعنی دارن نشون میدن که تلویزیوناشون چقدر خفنه، چقدر تصویر واقعی نشون میده که آدما واقعا فکر میکنن که کف آسانسور داره میریزه. و این دقیقا خود منم. من اگه باشم واقعا باور میکنم. ببینیم چیه. خیلی واقعیه. Ironically, some victims even tried to find a safe tile to stand on, sometimes scrambling to the other. So, if you've ever watched The Ring, then you'll know just how terrifying it is. The movie creators put together the perfect set for a scary prank. Just when their customers least expected it, the screen pulled up with وای، این واقعا دیوونه کننده است. این واقعا من همینطوری تو مغزم
چیزای عجیب میبینم، حس میکنم یکی با من داره اینجا زندگی میکنه. همینطوری مغزم دیوونه است. حالا برم توی فروشگاه میخوام تلویزیون بخرم، یهو روح وارد میشود. ببینیم ما without them noticing, leaving a gap for the actress to crawl out and scare the life out of the unsuspecting victims. Oh my god. Honestly, I think those people handled that quite well. Well, most of them anyway. پسرا در رفتن. هلو، حالا انقدر نترس. When you're a technology company, what's the best way to prove that your TVs have the highest quality screens on the market? LG's headquarters in Chile came up with an ingenious joke. They gathered people for a job interview. LG اومده یه تلویزیون درست کرده که با یه شوخی خیلی خفن نشون بده که تلویزیونش چقدر خوبه. ببینیم چیکار کرده. Filled the office with hidden cameras and set up one of their TVs so it looked like a window. Job interviews are stressful enough. They're far worse when a meteor suddenly appears. Okay. تلویزیون رو گذاشتن که آدمایی که وارد میشن نفهمن تلویزیونه، فکر کنن که این پنجره است. اوکی، اسمارت بود. Oh my god. Most of them took it well, except for that one guy. I think I'm on his side though. خیلی واقعی بود. ولی اون زنه که رفت زیر میز چه فکری کرد؟ این اگه بخواد بیاد تو رو له کنه، میاد تو رو له میکنه، تو میز با هم له میکنه. خیلی خوب بود. They're not exactly going to take up a lot of space in your thoughts, at least not until something like this happens to you. دماغم درد گرفت. اومدن آبخوری گذاشتن کف پارک بیابونی، نمیدونم کدوم محله است، ولی گذاشتن که آدما وقتی تشنشون میشه خیلی عادی و نرمال برن آب بخورن. با این کارش فکر کن یهو فواره میاد میره تو دماغت، میره مغزتو میشوره. او مای گاد، ته گلوم درد گرفت، انقدر فشار داشت. Set up a drinking fountain with a twist to catch unsuspecting people by surprise, and it definitely worked. I don't know if you've ever had water sprayed up your nose at high pressure, but it's definitely not pleasant. I wouldn't go near that fountain again, but these people are clearly a little braver than me. Most of them go منم اگه باشم دیگه نزدیک این نمیرم. بچه‌ها از چی یاد میگیریم از این ویدیو؟ به هیچ چیزی که میبینیم اعتماد نکنیم. همینطوریش اعتماد کردن به آدما و این دنیا و زندگی و همه چیز سخته. الان به اشیا هم دیگه نمیشه اعتماد کرد. اگه توی پارک بودین یه آبخوری این شکلی دیدین، به نظر من اول صورتتون رو نبرین بالا، اول برید عقب با دست اینطوری بزنید ببینید اگه آبش به صورت نرمال آروم میاد بیرون، بعد برید جلو بخورید. اصلا اعتماد نکنید. خب اینم از ترسناکترین و جالبترین و خنده‌دارترین شوخی‌های تاریخ دنیا بشر. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. من که خودم خیلی حال کردم. من واقعا آدم ترسویی. هر کدوم از اینا واسه من اتفاق میافتاد، من به شخصه یه 7-8 تا سکته ریز و درشت میزدم. خب بچه‌ها اینم از این. اگه خوشتون اومده لایک و کامنت یادتون، و اگه هنوز هم کانال رو سابسکرایب نکردین همین الان سابسکرایب کنید و تا ویدیو بعدی خدافظ.